رفقا سلام. در خودروهای جدید یکی از سنسورهایی که حذف کردن برای کاهش هزینه‌ها و کاهش سیم‌کشی یا در واقع بهینه کردن بهتر خودرو، سنسور کیلومتر یا سنسور سرعت خودرو هستش که تمام کارایی اون رو سنسورهای ABS انجام میده. وقتی ما میتونیم سرعت چرخ و سرعت خودرو رو از روی سرعت چرخ تشخیص بدیم و ارتباطی بین سنسورهای ABS و ECU موتور برقرار کنیم و در واقع ارتباط شبکه‌ای داشته باشن، سنسورهای ABS رو به عنوان جایگزینی برای سنسور سرعت یا سنسور کیلومتر تعبیه کردن. سنسور ABS به طور کلی علاوه بر تشخیص سرعت چرخ یک وظیفه‌ای داره، اونم که افزایش ایمنی هنگام ترمزگیری هستش و در واقع از قفل شدن چرخ‌ها جلوگیری میکنه. توی این ویدیو قرار با هم دیگه سنسور ABS رو به طور کامل بررسی کنیم و کارایی، مشکلاتی که وجود میاد و نحوه در واقع بررسی و سلامت اون رو با هم دیگه بررسی کنیم. بریم با هم دیگه روی میز کار این سنسور رو بررسی کنیم. خب دوستان، سنسور ABS یا سنسور سیستم ضد قفل یکی از اجزای مهم سیستم ترمز خودرو هستش که وظیفه نظارت بر سرعت چرخ‌ها را به عهده داره. هدف اصلی این سنسور اینه که از قفل شدن چرخ‌ها هنگام ترمز گرفتن شدید جلوگیری کنه تا خودرو کنترل پذیرتر باقی بمونه و سر نخوره. علاوه بر اون سرعت چرخ‌ها رو تشخیص میده و از این طریق ECU میزان سرعت خودرو رو هم به ما در پشت آمپر نشون میده. اولا اینکه علائم خرابی اون چراغ هشدار ABS روشن میشه، کاهش کارایی ترمز رو تو جاده‌های لغزنده داریم و عملکرد غیر طبیعی سیستم ترمز رو هم هنگام توقف ناگهانی داره. یکی دیگه از علائم از کار افتادن عقربه سرعت شمار یا کیلومتر خودرو هستش. در برخی خودروها من دیدم سرعت خودرو از 80 کیلومتر بالاتر نمیره و از 80 به بعد خودرو دچار ریپ زدن میشه. در خودروهای جدید که برای کاهش هزینه و کم کردن قطعات روی خودرو اومدن یکی از سنسورهایی که حذف کردن سنسور کیلومتر یا سنسور سرعت خودرو هستش که من راجع به سنسور کیلومتر و سنسور یا همون سنسور سرعت خودرو ویدیو مفصلی شرح دادم و در کانال گذاشتم، لینکش هم میذارم این بالا، حتما ببینید. این سنسور رو حذف کردن و ما میتونیم با سرعت در واقع چرخ‌ها تشخیص سرعت چرخ‌ها سرعت خودرو رو ECU تشخیص بده و اطلاعات سرعت خودرو رو از روی چرخ ماست. خب و این وظیفه یعنی اندازه‌گیری سرعت هر چرخ به دو روش صورت میگیره. یا مستقیم هستش پوینت تو پوینت که در اون یکی از سنسورهای ABS که معمولا چرخ جلو سمت راست یا چپ یکی از چرخ‌های جلو هستش، مستقیم با ECU ارتباط داره و اطلاعات رو برای ECU ارسال میکنه. روش دوم اینه که مجموعه اطلاعات سرعت در یونیت ABS از طریق سنسورهای ABS دریافت میشه و این مجموعه اطلاعات از طریق شبکه بین یونیت ABS به ECU ارسال میشه. محل نصب سنسور ABS روی توپی چرخ هستش. نام دیگر اون VSS، ممکنه تو دستگاه دیاگیات نقشه ها ببینید، ویل اسپید سنسور سرعت چرخ هستش. همونطور که گفتم محل نصبش روی توپی چرخ هستش. اگر چرخ ما محرک باشه و خودرو پولس داشته باشه در مجاورت تریگر پولس قرار داره. خب و
اگر چرخ متحرک باشه در مجاورت تریگری که روی توپی چرخ بعد از بول برینگ قرار داره این سنسور قرار میگیره. تریگرهای روی چرخها اکثرا از نوع دندان فلزی هستند، ولی بعضی از تریگرهای چرخها مغناطیسی هستند مثل L90. تریگر مغناطیسی روی توپی چرخ قرار داره و با چرخش اون یک میدان مغناطیسی تشکیل میشه و سنسور ABS اطلاعات اون رو به ECU ارسال میکنه و یک سر اون مغناطیس به داخل موتور میره و به ECU وصل میشه. هنگام تعویض این سنسور یا این در واقع پولس، تریگر یا هرچی، باید دقت کنید که مدل های سنسور ABS و تریگر از یک نوع باشن. مثلا برای سیستم ABS ماندویی حتما باید تریگر و سنسور مخصوص این سیستم استفاده بشه. از نظر تکنولوژی کارکرد اکثرا از نوع القایی هستن، یعنی برق تولید میکنن به روش مغناطیسی، مثل سنسور دور موتور. فاصله سنسور تا تریگر هم خیلی مهم هستش. همچنین موقع باز کردن سنسور و در واقع یا نصب سنسور یا تعویض سنسور یا زمانی که مشکل میخوره سنسور، به کثیفی سنسور این قسمت و از طرف کثیفی یا پر شدن بین این دندونه های تریگر حتما دقت کنید، چون همین عامل باعث عدم ارسال سیگنال دقیق میشه. خب خروجی سنسور ABS به صورت سیگنال هستش و برای یونیت ABS ارسال میشه و یونیت ABS هم بعد از پردازش از طریق شبکه به ECU ارسال میکنه. اما در برخی خودروها که خدمتتون عرض کردم به صورت پوینت تو پوینت یکی از سنسورهای چرخهای جلو به صورت مستقیم اطلاعات سرعت رو به ECU ارسال میکنه. در اکثر خودروها در قسمت چرخهای جلو تریگر، یعنی این، بر روی پولس قرار داره و روی در واقع کله پولس به صورت پرسی مثل همین مورد قرار میگیره. زمانی که چرخ و پولس میچرخه این تریگر در روبروی سنسور شروع به چرخش میکنه و سنسور سرعت یک سیگنال در داخل اون القا میشه که به ECU ارسال میشونه. این ببینید این مغناطیسی هستش. خب اگه دقت کنید این سنسور در واقع نوک اون مغناطیسی است و در واقع این سیگنال در داخل اون القا میشه که به ECU ارسال میشه. امکان داره تریگر روی توپی چرخ یا بول برینگ چرخ هم باشه، یعنی فقط روی پولس ها نیز، روی کله پولس نیست. همچنین ممکنه تعداد دندونه ها متفاوت باشه، بنابراین به همین دلیل میگم باید برای هر سیستم دندونه مناسب، یعنی تریگر مناسب با اون انتخاب بشه. خرابی دندانه های تریگر یا دفرمگی اونها باعث در واقع خرابی در عملکرد سنسور سرعت چرخ میشه، سنسور ABS میشه. اگر دندانه های تریگر اینا کثیف باشن، در واقع بین این دوتا دندونه کثیفی وجود داشته باشه، سنسور پالس اشتباهی ارسال میکنه و خطای اون توی دستگاه دیال ارسال میشه. همونطور که گفتم در اکثر سنسورها ارسال سیگنال و تولید سیگنال به صورت القایی هستش. در واقع در این سنسورها دو تا سیم وجود داره. همچنین دور سیم یک شیلد وجود داره که حکم نویزگیر را داره. البته سوکت نداره ولی به صورت پرسی دور این سیم در واقع تعبیه شده.
دارای براکت‌های نگهدارنده هم هستش که حتما باید در جای خودش نصب بشه. این سنسورها معمولا سیم بلندی دارن، چون از چرخ‌ها باید در محفظه موتور، یعنی از روی توپی چرخ سیستم تعلیق به محفظه موتور و به نزدیکی ECU AB این سیگنال ها رو ارسال کنه، سیم بلندی داره. همچنین اینکه اونایی که سنسورهایی که اثر حال هستن دقت بالاتری دارن، اما خب بسیار موارد کمتری پیش میاد که این سنسور وجود داشته باشه، یعنی از نوع اثر حال باشه. همونطور که گفتم سنسور دارای 2 تا پایه هستش، خب که یکیش مثبت هستش و منفی، و در واقع سیگنالی که تولید میکنه ارسال میکنه. این 2 پایه برقی وارد سنسور نمیشه و خودش به صورت القایی این ولتاژ رو تولید میکنه و به ECU ارسال میکنه. برای تست اون مقاومت اگر خراب باشه سنسور، شما وقتی مقاومت بین 2 تا پایه رو میگیری هیچ مقاومتی مشاهده نمیکنی. اگر سنسور از نوع اثر حال باشه باید سر سوکت ها پارسا اندازه گیری بشه، و اگر القایی باشه که معمولا و اکثرا در خودرو القایی هستش، مقاومت بین 2 پایه باید 1.5 کیلو اوم تا 10 مگا اوم باشه و در واقع شما باید در نظر داشته باشید که این میزان مقاومت بستگی به نوع ECU هم داره و نوع سنسور هم داره. خب اگر در دستگاه دیاگ در قسمت پارامترها وقتی شما سنسورها رو میبینید، قسمت سرعت سنسورها رو نگاه میکنید، میبینید که یکی از اونها متفاوت با بقیه. ایراد اون به خاطر فاصله سنسور تا تریگر هستش یا کثیفی تریگر روی توپی چرخ هستش و اون سنسور هم ممکنه پالس اشتباه ارسال کنه. یکی دیگه از وظیفه های سنسور ABS در واقع جلوگیری از قفل شدن چرخ‌ها هنگام ترمز گرفتن شدید هستش. علائم خرابی سنسور هم اولا که چراغ ABS روشن میشه، کاهش کارایی ترمز در جاده‌های لغزنده و عملکرد غیر طبیعی سیستم ترمز رو در هنگام توقف ناگهانی داریم و همچنین از کار افتادن عقربه سرعت شمار یا کیلومتر شمار هستش. در برخی مواقع هم سرعت خودرو از 80 کیلومتر بالاتر نمیره. دوستان این هم از بررسی سنسور ABS. سنسور ABS همونطور که خدمتتون عرض کردم نقش و وظیفه ویژه‌ای داره و عیبیابی اون هم در واقع منوط بر اینه که شما دقت بالایی کنید، مخصوصا تو قسمت تریگرها دندونهای اون رو بررسی کنید. همین مورد و همین ایراد از نظر سنسور ABS برای یک خودرویی به وجود اومد که به من مراجعه کردش و من اون رو عیبیابی کردم. این 2 تا از سنسورهاش ایراد داشت و خیلی جالبه که اون ویدیو رو حتما ببینید، لینکش این بالا میذارم. چرخ‌های جلو و عقب اون سنسورهای ABS اون خطا زد و مشکل داشت خودرو. وقتی بررسی کردیم دیدیم که ایراد بسیار جزئی و ناچیز هستش، اصلا نیاز به تعویض سنسور هم نبود. این ویدیو رو میذارم حتما ببینید. در پایان هم ازتون خواهش میکنم این ویدیو رو لایک کنید، برای دوستانتون بفرستید و اگر سوالی در این زمینه دارید در قسمت کامنت ها از من بپرسید. موفق و مؤید و پیروز باشید.